increases the usefulness of financial statements for a variety of evaluations. In terms of the general purpose financial statements, the things that we look at include the rate of revenue growth. That is important to us to make sure that we're performing consistently, and so we'll look at consecutive quarter performance on revenue growth and year-over-year revenue growth. We're just going over the outer periods for this last month. Okay. We look at the relationship of our costs of service in relation to those revenues, making sure that we're generating a good margin and even a growing margin. So altogether, I guess we had a $5 million month-over-month change. About what we forecast. Very important to understand in our pricing decisions whether we can afford to reduce costs to pass through underlying cost savings, or reduce revenue rates to pass through cost savings, or whether we need to increase revenues to compensate for cost increases in delivering service. We look at the efficiency of our sales and marketing efforts as a percent of our revenues, for instance, and then we look at our operating income to make sure that we're keeping a robust portion of the revenues to invest back in the business. And also we're looking at the balance sheet to see the growth in the balance sheet, making sure that we're not over-investing relative to the rate of growth in revenues and the operating margins that we're incurring as a company. نظریه از رئیس از کمپانی زیادتر روی درآمدهای مداوم است که ما وقتی که اگر اکروال و ادجستمنت که استفاده میکنیم، امی درآمدهای ما به صورت مقایسوی میتونه جور شود و ما برای تجزیه و تحلیل از او که آیا ما در حال رشد هستیم یا در حال پایین یا ضرر هستیم، این بر ما نشان میده. چرا ما هر ماه که تمام میشه ما این ماه درآمدش ثبت کردیم، چی آمده چی نامده، خود درآمد ثبت شده. بعد از او هر ماه فروشات خود که وقتی که مقایسه میکنیم، خود دی ما چقدر سودا کردیم، دی این قابل مقایسه است. اگر ما اکروال تطبیق نکنیم، کش بیس کار کنیم، خب هر وقتی که پول میاد، یک وقت میبینید تو دی ما سودا کردی، دی ما سودا کردی، دی ما سودا کردی، دی ما سودا کردی، یک دفعه 4 ماه ده یک ماه پیسش جمع کردی، دمی ما تو کلی از زیر درآمد ثبت میکنی، بازی خود میره بالا، دیگه ماها خالیست، تو رو خود به خاطری که پیسش نامده ثبت نکرد. پس کش بیس فعلا منطق رو قبول نداره. تو هرچی که سودا کردی دمون روزش باید ثبت کنی، اما لحظه ای که اتفاق افتاده ثبت کنی. معلوم شود که از گدام خب اگر یک کار نکردی خب بالانس شیتت هم غلط است. در اینوینتوری تو نشته میشه که 100 میلیون تو مال داری، در حال که کلش سودا کردی، مال نداری. یا هم از اون طرف تو خریدی در قرض، این ثبت نکردی، از کلی که قرض دار هستی، سبا نفر میره پیسه خود میگیره، تو چی رقم میفهمی چند قرض دار هستی، از نادای خودت تا میکنی، کل فعلا میپالی دانه. خب یعنی بیل است از فلانی قرض قلم خریدم، خود در کتاب میرسانم یا در حساب در کیبورد میرسانم، از فلانی قرض دار، برو باز آمد، باز این ثبت کرده میگه تا فلانی بیه، خود تو کتاب سر میکنی، این بیلا رو خود نمیپالی از بین دوسیه. این فوکسش او طرف درآمد بود که درآمد خود مقایسه کرده میتونید. خب برایش همین درآمد اهمیت داشت که مقایسه کنن که من ماهوار چقدر باید سیلز کنم. پیسه هر وقت میایه بیایه، بیزینس سیتی نمیشه که تو بگم ما مردم نقد میتین خوب، اگه نمیتین ما هیچ راه بسته میکن، نمیشه. بیزینس بدون قرض وجود نداره. پس اکروال بیس سلوشن اصلی است. خب اینالی در اصلاح حسابایی که واقعا قابل ادجست است برای ما نشان میده. دیروز من اشاره کردم در تخته هم حالا این دقیقا ما میبینیم 5 دانه حساب قابل ادجست است. 3 تایش قبل از اینکه ما پول بتیم یا پول بگیریم، 2 تایش بعد از اینکه پول آمده یا پول رفته است. خب اویی که قبلا پولش داده شده
اینجاست، اویی که بعداً پولش داده میشه اینجاست. خب پس تمام اینمیزی اسلاید، اینمیزی صفحه، اینمی بیفور و افتر است. ما کرایه پیشکی دادیم، prepaid expense. ما ماش پیشکی دادیم. ما اصلا به لوجستیک خود پول پیش دادیم که اون مال از دبی بیاره. تا که از دبی نبیاره ما نمیتونیم بفهمیم که او چی است. فرض کن ما اصلا روان کردیم شرکت وارداتی هستیم که از دبی کامپیوتر بیاره. تا اون نورده ما چی رقم میده کدام رو حساب کنم. خب پیشکی میدیم. هر وقتی که آمد از ادوانس در کدام یاد مصرف میبریم. خب پولش بیفور است. پس وقتی که این آمد به اجیس ضرورت داره. ما دارایی را قبلا پیسش دادیم. در آخر دوره سعی میکنیم چقدر استهلاک شده. خب پول قبلا بیفور، کلمه بیفور است. در ادوانس هم ما قبلا پیسش دادیم. خب ما بیانه گرفتیم قبلا، حال آخری دوره است. سعی میکنیم کار امزی نفر انجام بدیم. ما بیانه گرفتیم، نفر روان کردیم در دبی، او حال جنس آورده ما مال به اون نفر میبریم. وقتی که میبریم او دیگه میگه خب بیانه داده بودیم از او کت کن. اونمو بیانه درآمدت میشه. تا که مال ندی خود درآمدت نیست. او در ان revenue liabilities. از این طرف گب من خلاص. خوشا به حال کسی که فهمیده. در اینجا چی است؟ ما مصرف کردیم، کارمند به ما کار کرده، ما فعلا پول نداریم، یا آخر دوره است ما اول حساب میکنیم، بعد در دیگه ما در 20 ماه دیگه ماش میتیم، در 10 ماه دیگه ماش میتیم. ما نمیشه که منتظر بمانیم تا ماش ندادیم مصرف ماه قبلی رو حساب نکنیم. مصرف ماه قبلی ثبت میشه، در اینکم استیتمنت تاثیر میکنه، در لایبیلیتی ما تاثیر میکنه. ما تا دیگه ما که پیسه یا پلان یا قانون ما بود باز میتیم در مقابل لایبیلیتی، در مقابل مصرف نمیتیم. اون مصرف کلا شده، اون ما رفته. ما حق نداریم مصرف ماه قبلی رو دی ما ثبت کنیم. دمون ما ثبت میشه در لایبیلیتی، باز پیسه که دادیم لایبیلیتی خود کم میشه. خب درآمد هم میگیریم. کارمند ما، انجینیر ما کار کرده، پروژه پیش رفته، ما ختم شده. خب تو اون قدر که کار پیش رفته اینوایس جور کن، روان کن سری از اون نفر. مثلا تیکت فروختی داریانا، تیکت فروختی نفر پیسهش نداده، او کمپانی، او شرکت، او نهاد نداده، تو ثبت کن، اینکم خود کردیت کن، اکان ریسیبل خود دیبیت کن که یک ماه بعد 2 ماه بعد آمد تو دو وقتی رو ده اینکم نمیبری، از اکان ریسیبل خود در دخل بگیر. خب پس این از خاطر ادجستینگ است. زمانی که ما ادجست میکنیم همیشه در قسمت پیش پرداخت prepaid پیش پرداخت است. پیش پرداخت ما پیش پرداخت میکنیم در آخر دوره باید اکسپنس رو انتقال بدیم از پیش پرداخت. خود پیش پرداخت اسید است. خب آخر دوره ما اکسپنس بالا میبریم، اسید کم میکنیم، چون پیش پرداخت ما کرایه را دادیم 10 ماهه، حالا 2 ماهش در مصرف، 1 ماهش در مصرف میبریم، دیگه شونجا هست 9 ماهش میمانه. Prepaid expense item paid for in advance of receiving their. ما فایدهش را دریافت میکنیم. وقتی تا پول پیش ندیم کس قرارداد خانه کرده ما نمیکنه، اجازه نمیدیم ما بمیشیم. اما اون وقتا که ما تانوس هیچ نامدیم مورد مصرف ثبت کنیم، نه تانوس ما هیچ استفاده نکردیم از خانه، ماهش تیر نشده، دورهش پر نشده، کلی گیزیم ما در مصرف، باز دیگه ماها را باز هیچ مصرف من ندارم، هیچ راپور مقایسه بی نکنیم، در یک ماه صفر، در دیگه ماه 10 میلیون. عقل قبول نمی کنیم. اگر محاسبینی با عقل داریم، اگر محاسبینی بی عقل داریم، خدا هر کاری میکنه با ما چی؟ خب بی عقلیست دیگه، بی عقلی را آدم دوا نداره برش. خب برو عقل بخره، ما آدرش هم درم ندارم.
Recording expenses paid for in advance. وقتی که مصرفای ما را ثبت میکنیم اما پیشکی هست، او چی رقمی است؟ ما در مصرف نمیبریم، در prepaid rent میبریم. 12,000 داده برای چند ماه اینجا نوشته شده. در اول دسامبر ما میتیم کرایه را که این کرایه تا می است 6 ماه، از 2001 مثلا تا 2002 یا از 2018 تا 2019. خود دسامبر چون یک است، خود دسامبر 1 ماه، 5 ماه دیگه و هم تا کجا را؟ تا آخر از این میری حساب میشه. پس ما وقتی که از دخل ما 12,000 کم میشه در پریپید میره. پریپید رنت asset as expense نیست، فقط دخل خود ما آپدیت میکنیم که 12,000 از پیش ما رفته، اما در حساب یک نفر به عنوان طلب میرسانیم. پریپید رنت یک طلب است. اگر ما از خانه استفاده نکردیم میریم پس میگیریم، یک ماه استفاده کردیم دیگه ما میبریم میگیم من پس میرم. خب مصرف نیسته بود، زیاد جریمه کنه جریمه ما مصرف میشه، اما ما 5 ماه 6 ماه رو خب دفتن در مصرف نمیبریم. هر حسابداری که دفتن در مصرف میبنه باز وقتی که اگر این قرارداد فسخ شد از روی چی حساب میکنه؟ طلب وجود نداره، پس پریپید طلب هست. خب پریپید چی رقم ادجست کنیم؟ سعی که 12,000 تقسیم 6 ماه ماه 2,000 شد. در 31 دسامبر ما در اولش داده بودیم، در 31ش ما باید اینی کار کنیم. چی کار میکنیم؟ وقت مصرف خود 2,000 دیوید میکنیم، از دخل دیگه نمیتیم، بجای دخل از اسید میتیم. دخل قابل ادجست نیست. یک دفعه 12,000 رو خواست پیشت گرفت، باز تو آیا منتظر میشی که ماش پرشه و باز 2,000 از دخل کم میکنی؟ وقتا بلانس دخلت واقعی نیست. نه باز چی رقم توضیح میتی که نه هو بیدر 5 شونج است 5 شونج است 5 شونج جمع از یا من فیضو دخل من اینقدر است. او رقم نشد حساب داری. تو دخل خود باید داخل روز کلوز کنی. دخل آخر روز کلوز میشه، یک روز عمر داره. 12,000 در اول دسامبر کم کردی، حالی به جای دخل اینی حسابه آخر ماه نزی 2,000 کم میکنی. این جای دخل گرفته، چون دخل یک روز وقت داشت، یک روز عمر داشت. ما نمیتونیم یک ماه منتظر دخل بمانیم. ما در آخر ما حساب خود پیشکی را کم میکنیم، 1,000 از اونجا کم میکنیم چون قبلا دادیم. پس معامله در آخر ما اتفاق نافتاده، ما یک حساب ادجست کردیم، تایتش کردیم یا شلش کردیم یا وازش کردیم. در اول ادجستینگ شما دیدیم که نفر دادیشش رنج بود که پیچ سوست کنه یا واز کنه. پس در اینجا پول قبلا رفته، ما بعدا او را فقط تعدیل میکنیم. این موتر خریدیم در اول سال، اسکواتور خریدیم در اول سال، حالی آخر سال است ما میخوایم مالیه بدیم. پیش از اینکه مالیه بدیم ما کونه شدن از این فرسایش از این را استهلاکش باید بکشیم. فرمولش اینجاست. فرمولش چی رقمی است که ارزش این مزیده منفی آیین کنیش تقسیم عمرش. این اسکواتور فرض کن نوشته است اطلاقش 5 سال کار بده. آیین کنی زیر لیلام کنیم، داغمه زیر لیلام کنیم، 1,00,000 میازه. خود زیر خریدیم 5,00,000. حالی آخر سال که است ما 1,00,000 را از 5,00,000 کم میکنیم، 4,00,000 میمونه. 4,00,000 تقسیم 5,00,000 میکنیم، اونمو حاصل از اون در مصرف میبریم. یعنی دارایی این هم اون رقم که کرایه یک دفعه مصرف نمیشه، این ماشینالات یا دارایی هم یک دفعه در مصرف نمیره. تو
مدت برش تعیین میکنی تا که این عمر داره. یک دفعه این کلش در مصرف قابل صرف نیست. بازی کار کرده برو توی رمزون روزی که خریدی در مصرفتی، اما این تانوس مصرف نشده، هر روز این برای کار میکنه، هنوز هم درآمد میده. خب وقت موقف مالی نداری، این دارایی است. این باید در بلنشی شو شود که توی این قدر وسیله داری، توی در مصرف بردی کشتی ایره دیگه، در حالی که او زنده است راه میره. Depreciation is the process of computing expenses by allocating the cost of plant and equipment over their expected useful life. ما depreciation را زمانی اجرا میکنیم، پروسس میکنیم که مصارف خود را محاسبه میکنیم و تخصیص میتیم قیمتی از او را در چی؟ در عمری که ما پیش بینی کردیم یا توقع کردیم. این بیچاره عمر داره، پس فیکس اسید به اشیای گفته میشه که عمر داره. چیزی که عمر نداره مصرف است. پس اصلا حساب مصرف حساب قبرستان است. همزو خاطر چقدر باید عمر داشته باشه؟ خب اون قانون برو بخون، او رو قانون تعیین میکنه. چرا؟ چون تو که استهلاک میکنی چند فیصد باید استهلاک کنی و چرا استهلاک کنی، این قانون گفته، قانون مالیه گفته. استهلاک تخفیف مالیاتی است. تو 3 لک درآمد کردی، 1 لک مصرف کردی، 2 لک مفاد است. حال از 2 لک مالیه بیتی زیاد میشه. پس برای از این کار تو وسایل خودم استفاده کردی. خب از او وسایل هم یک کمی هزینه در مصرف ببر. 50,000 از وسایل خود 1.5 لک میشه، باز 1.5 لک تو مالیش میدی. پس کسی که تو رو اجازه داده که استهلاک او قانون نوشته کرده. هر کشور از خود قانون مالیاتی داره. این قانون مالیات نوشته است. راهنمود این نمبر 20 بخوان. چی رقم استهلاک محاسبه میشه و چی رقم تعدیل میشه استهلاک. در اول سال 2001 امی کمپانی یک وسایل خریده بود با اینی ارزش 62,000، اما گفت اگر من بعد از 5 سال سودا کنم 2,000 این میارزه. 5 سال عمر ازی است. چی کار میکنی؟ 62,000 منفی 2,000 میکنی، تقسیم عمرش میکنی 12,000. سال 12,000 این مصرف میشه. اونو موبیل والا یک دفعه او رو در قبرستان نمیبره. خب او وقت چی رقم باید حساب کنی؟ depreciation دیبیت میکنی، depreciation دیبیت میکنی. خود فیکس اسید دیبیت نمی کنی. یک حساب بنامی accumulated depreciation برای اکویپمنت خود میسازی که او کانترا اسید است، یعنی مجازی است، واقعی نیست. این حساب واقعی نیست. خود اسید ما نمیتونیم مستقیما کردیت کنیم خود فیکس اسید. چرا؟ چون او را از اول خواندیم که فیکس اسید ما هیستوریکال کاست داره، قیمت خریدش باید معلوم باشد چند خریده، که راپور میتیم مردم بفهمن خب این 62,000 خریده شده، عمرش اینی قدر است، داغمش اینی قدر است، حال دیپریسیشنش کم کرده اینی قدر است. اصلش خوب بفهمن تا بفهمید تو چی قدر دیپریسیشن کرد. اگر مستقیم از رو کم کنی خب گد میخوره، بالانس باز خراب میشه. چرا بالانس خراب میشه؟ چون بالانس نتیجه آمد و رفت است. تو فیکس اسید آمد داره، رفت نداره. تو اگر در رفتش بندازی باز بالانس از او خالص میکنه او را، چون بالانس تفاوتی بین آمد و رفته. پس یک حساب فرعی برش جور میکنی، او همیشه او حساب فرعی منفی داره.
اون منفی همیشه در زیر از اون مثبت است. بالا را میبینی 62,000، پایین میبینی که 12,000 از این منفی شده. فرمول در پایینش هست میبینی که نتش این قدر است. تو باید ببینی ارزشش، استهلاکش، بعد از استهلاک اگه مستقیم ببری او از بین میره. خب پس او وقتا این دفعه نوبت بعد درآمدها هست. ما درآمدها را چه رقم ادجست کنیم؟ درآمد پیشکی بیان گرفتن. زمانی که ما پیشکی پول میگیریم تا هنوز کار نکردیم اون لایبیلیتی هست. پولی که میدادیم اسید بود، پولی که بیان گرفتیم لایبیلیتی است، دین است. زمانی که ما داخل دوره ایره کار کردیم باز او وقتا در درآمد میبریم. پیشکیایی که داده بودیم او در مصرف میرفت، پیشکیایی که گرفتیم در درآمد میره. لایبیلیتی ما که ما گرفتیم این اینجا ثبت شده. زمانی که ما ادجست میکنیم میره دیبیت میکنیم، درآمد کردیت میکنیم. وقتی که از ما نیست لایبیلیتی کردیت شده. زمانی که از خودمون میشه درآمد کردیت میشه. An revenue cash received in advance. ما پول پیشکی گرفتیم برای اجرای کار یا خدمات. خرید کنین سرکن شاید یاد بگیریم. اینانی وقتی که ما در اولیم ما $1,000 را 1000 تیکت را فروخته بودیم که یک مسابقه بسکتبال بگیریم و این مسابقه چندین استپ یا چندین مرحله داره. فاینال است، نیمه فاینال است، حذفی هست، این است. در هر تیمی که حذف شد پس تیکت از ما میشه. تا که تیمو حذف نشده شاید بازی کنسل شد، ما مجبور پس بدیم پیسیش. پس برای سادگی کار که ما بفهمیم چرا ما درآمدهایی که فروختیم تانوس او درآمد نیست بیان است، تو پیش فروش کردی تیکت. تانوس هیچ رقص وجود نداره، هیچ خواننده‌ای وجود نداره، هیچ فوتبال وجود نداره، هیچ کرکت وجود نداره. تو تیکت سودا کردی. تو تیکت سودا کردن شاید بخین نوشته کرده باشی اگر قصد داری کنسل کنی شرکت نکنی 2 روز پیش بیا کنسل کن. پس تیکت فروشی شما هم فروش پیشکی درآمد نیست. در نمایندگی ها که میدی با مشتری درآمد است. خب اینانی سیکو 1000 دانه تیکت دانه 100 روپیه است. 100,000 شده دخل ما فروختیم 100,000 در دخل آمد، اما از درآمد نامد، از ان ریوینیو. ان این ریوینیو لایبیلیتیز. خب پس اینانه زمانی که امی تیکت ها از ما میشه چیکار کنیم؟ باز سعی میکنیم چند باید 8 بازی انجام شود، ازش 2 رفته، 2 تیم باخت، 6 فعلا برنده است. پس ما 100,000 ضرب 8 میکنیم تقسیمی 2 یا 20 میکنیم میشه 40,000. 40,000 از 100,000 فعلا از ماست. زیجو؟ خب 40,000 ان این ریوینیو ده اینجا کردیت شده بود. حالی که به خاطر ایره کم کنیم ایره دیبیت میکنیم 40,000ش کم میکنیم او از ما شده. پس پولش خود قبلا در داخل آمده. حالی ما فقط درآمد خود شناسایی میکنیم، ریکوگنایز بسکتبال ریوینیو. 40,000 درآمد حاصل شد، شناساییش. ما نه پولی گرفتیم نه پولی دادیم، قبلا این کار کرده بودیم.
خب اونایی که قبلا پیسش داده شده بود خلاص شد تمرینش. اینا تمرین برای از او هست که بعداً پیسش داده میشه. در این سه تمرین پولش اصلا ما اول موتر خریده بودیم در اول سال پول داده شده بود، داخل سال استهلاک کرد. ما اول کرایه رو داده بودیم 12,000 2000 آمدیم داخل ما کت کردیم برای 5 ماه پیشکی داده بود. ما از 100,000 قبلا پیسه گرفته بودیم از خاطر تیکت، بعد از 2 باخت آمدیم 40,000 از خود ما شد. گفتیم بریم که باختیم دیگه این پیسه رو گرفته نمیتونیم. اما حالی که اجیز میکنیم پول ایک فعلا معامله نشده، بعداً پولش معامله میشه. خدمی دوره است، ما باید کاری که کردم هم ثبت کنم، مصرفی که کردم هم ثبت کنم. خدا کنم بفهمین اگه گیج هستیم دقیقا میتون نمیشه. از یک واضحتر کس دست داده نمیتون شرط هم میزن. من اصلا یک برای من خود اصلاح هیچ اهمیت ندارم، من ذهنی گپ میزنم و 100% سرش مسئله است. خب مصرف ما برای اجست باید دیبیت شود، لایبیلیتی باید کردیت شود. وقتی که ما مصرف متقبل شدیم دیندار شدیم آخری ماست، کسایی که در بسکتبال برای ما کار کرده بود ما میگیم تا آخر مسابقه پیسه نمیتیم چون فرار میکنیم. ما وقتا با کار از کجا پیدا کنیم تا مسابقه خلاص نشده. خب همین 40,000 کارمندای ما دوید، داور ما اشپلاخ کرد و دیگه ما بیرق بالا کرد، خیلی سر ما پیسه داره. خب مصرف خود دیبیت میکنیم، قرضداری خود هم که در مقابل از جست کردیت میکنیم. فهمده شما ما چقدر قرضدار هستیم. حالا وقت 40,000 بیخی ناق نشان بده ما خوشحال میشیم که کلیش فایده است، در حالی که مصرف هم کردی که تو هنوز پیسهش ندادی. خب پس cost incurred in a period that are both unpaid and unrecorded. این ثبت ما برای چی هست که هزینه هایی که تحقق یافته در امی پریود در دوره هم پرداخت نشده و هم ثبت نشده. خب مسئله چی رقمی است؟ خب این کمپانی هفتوار ماش میته هر جمعه. خب اینا پرداخت بعدی در 2 جنوری است، در 2 جنوری است، یعنی جمعه بعدی 2 جنوری میه. اما این در 31 باید بسته کنه، در 31 دسامبر حساب خود بسته کنه. 2 روز دیگه جمعه مونده. این اینالی چی کار کنه؟ چون در 4 شنبه 5 شنبه و جمعه خب در دیگه سال رفت، در 2002 رفت. این در 2001 در 31 دسامبر حساب خود باید بسته کنه. مجموع ماش 47,250 است. پس در 31 آیا امی پیسه را باید در حسابان نشان بده در اکسپنس چی رقمی هست میبینیم. مصرف خود چی که میگنیم سالری پی بر. همون لحظه که حساب خود کلوز میکنیم تا هنوز ما جمعه در جمعه میتیم میگیم چهارشنبه ها ما پیسه نداریم، ما پنجشنبه اگرایی ما میه جمعه تو رو میتیم، ما در چهارشنبه پیسه نداریم. اما سال مالی ما در چهارشنبه ختم شد، ما باید حساب خود بسته کنیم. دفعتاً ما لایبیلیتی خود بالا میبریم، قرضداری خود. مصرف خود چی میکنیم که معلوم شود پروفیت الناس ما در این ما چقدر مصرف داریم و او طرف لایبیلیتی ما بالا بره. باز وقت اختیار داریم لایبیلیتی رو هر وقت بتیم. یادتان باشد زیادتر هدف تعدیل ای است که ما وقتی خلاص میشه یا سال اگر خلاص میشه ما پروفیت الناس خود آپدیت کنیم. خلاص خدا کنه داده باشیم یا خدا کنه نداده باشیم. تو ریکارد نمیگه تو پید، نگفته که پید. تو ریکارد سالری اون بای ان پید، سالری که حاصل شده اما پرداخت نشده. بٹ گفته
اینا درآمد است نوبتش. درآمدی که حاصل شده و هنوز پیسهش نامده، ما چی کار میکنیم؟ خود درآمد بالا میبریم، طلب خود بالا میبریم، اسید هم بالا میبریم. اکانت ریسیوبل جور میکنیم. اوش پیبل است، ایش ریسیوبل است. اکسپنس پیبل است، انکم ریسیوبل است. ریسیوبل جزء اسید است، پیبل جزء لایبیلیتی است. Revenue earned in a period that are both unrecorded and not yet received. درآمدهای حاصل شده که در یک دوره هم ثبت نشده و هنوز پولش هم نامده. این به این شکل است. اسید کدام اسید؟ ما در داخل ثبت نمی‌کنیم چون پولش نامده. not yet received. ما در طلب خود ثبت می‌کنیم. اینا اکانت ریسیوبل است، 1200 دبیت کردیم. درآمد خود را کردیت کردیم. revenue earned but not received. چیکار کردیم؟ در ختم سال همین کمپانی ما تکمیل کرده $31200 به خاطر کار، اما پیسهش تا هنوز نامده، بیلم ما ندادیم. اما ما باید ادجست کنیم انتری خود را در 31 که سال بسته شد. 40,000 از تیکت گرفتیم، 31,000 از یک کار گرفتیم، 70,000 شد. 42,000 از ماشات قرض داشتیم، منفی از 70,000 30,000 برای ما فایده باز میمونه. میفهمیم که در این ما چی عملی کردیم. اگه این کار نکنیم عملی ما فهمده نمیشه. به عملا درس ما تمام میشه، اما در یک نگاه ارتباطاتی استدمنت میبینیم. از چی خاطر؟ قبل از اینکه ادجست کنیم، بعد از اینکه ادجست شد یا خودی ادجست چی کار میکنه. خلاصه ادجستمنت است و ارتباط آن با فاینانشال استدمنت، ارتباطاتش. خب بالانس شیت اینکم استدمنت. آیتم پیشکی دادن پرپیت، کرایه که پیشکی دادیم، این در بالانس شیت در اسید ثبت میشه. صحیح شد؟ خب زمانی که ما این را ادجست میکنیم در کجا میره؟ در اکسپنس، در اینکم استدمنت در اکسپنس میره. وقتی که ادجست میکنیم ما باید اکسپنس را دیبیت کنیم، اسید را کردیت کنیم. یعنی اسید کم شوه، اکسپنس زیاد شوه. اگر نکنیم چی؟ اکسپنس ما در بخش اسید اوور استیتس، اسید ما بالا نشان داده میشه و مصرف ما اندر استیتس کم نشان داده میشه. در حالی که چرا؟ چون ما پریپید در اسید ثبت کردیم، باز مصرف ما یک صفر است تا ادجست نکردیم و خود اسید هم ناق به ناق بالا نشان داده میشه در حالی که او رو خوردیم. خب دیپریسیشن، خودی وسایلی که ما میخریم اسید است، ادجست نکنیم این هم بالا نشان داده میشه. وقتی که ادجست کردیم این کم میشه، مصرف بالا میره. خب قبل از ادجست این مصرف کم نشان داده میشه، دارایی بالا نشان داده میشه. زمانی که ما ادجست میکنیم اکسپنس خود بالا میبریم، دیوید میکنیم، کانترا اسید خود کم میکنیم. خب ان این ریونیو لایبیلیتی ما رو بالا نشان میده قبل از ادجستمنت و اون طرف درآمد ما رو کم نشان میده. زمانی که ما ادجست میکنیم لایبیلیتی خود رو کم میکنیم، درآمد خود رو بالا میده. خب مصارف تحقق یافته لایبیلیتی ما را کم نشان میده. فکر میکنیم چون ما مصرف کردیم پیسهش ندادیم، فکر میکنیم ما مردم قرضدار نیست، در حالی که قرضدار هستیم. مصرف ما را کم نشان میده چون به خاطر که ما مصرف خود ثبت میکردیم، اما وقتی که ثبت میکنیم اکسپنس خود بالا میبریم، لایبیلیتی خودم بالا میبریم. درآمدهای حاصل تحقق یافته و دریافت نشده، وقتی که قبل از ادجستمنت در اسید ما کم نشان داده میشه،
ما طلب داریم سر مردم، صبر نکردیم، پس دارایی ما کم است. اما رقم درآمد ما کم نشون داده میشه. برای از که ما ادجست کنیم، پس چیکار میکنیم؟ دارایی خود بالا میبریم، دیبیت میکنیم، طلب ما بالا میره، درآمد خودم بالا میبریم، کردیت میکنیم. هر ادجستینگ چیکار میکنه؟ کردیت میکنه درآمد را، دیبیت میکنه مصرف. هر ادجستینگ. قضیه ختم شد. میریم در پرکتیس. در اول دسامبر ما پیشکی دادیم 18,000 برای کرایه. داخل دسامبر ما باید چیکار کنیم؟ جورنالایز کنیم. چی رو؟ ثبت تعدیلی مربوطه رو در 31 دسامبر چیکار میکنیم؟ اینجا گفته revenue account or expense account needed to be adjustment. برای کرایه مصرف ادجست کار داره. کرایه مصرف هست. مصرف که ادجست کنیم باید دیبیت کنیم. باز اینالی asset یا liability خود باید ادجست کنیم. asset خود را پیشکی که داده بودیم پروپید ما asset ماست. asset خود کم میکنیم چون مصرف خود حساب کرده بودیم. در خط میتونیم اون بر part of asset prepaid rent سرکو prepaid rent part of asset هست was used and has become rent expense. همین part asset ما استفاده شد و چی شد؟ مصرف کرایه شد. اینا چی کار کنیم؟ ما 18,000 چندش مصرف کردیم؟ از دسامبر تا می 6 ماه 18 تقسیم 6 3,000 3,000ش مصرف شد. غافلا از او بیشترش نه، کلش تو نمیتونی. بله یعنی رقم تقسیم میشه. Note that 1 month out یک ماه خارج شد از 6 ماه که در این دوره که ما او را پیمنت کرده بودیم. اینا لی همون 3,000 چی رقم ثبت میکنیم؟ خب رنت اکسپنس دیبیت شده، پریپید رنت کردیت شد. دخل حق نداریم. دخل در روزی که 18,000 داده بودی انجام دادی، ندادی غرق است. 18,000 گم. $5,200 ما یک اسکینر خریدیم در اول سال. جنوری همیشه اول سال است دیگه و دسامبر هم آخر سال است. پس یک سال این اسکینر کار داده. این اسکینر در 5,200 خریده، اما 200 همون کنش لیلامش که در افغانستان باز روان میکنه، اما 200 هموش میارزه. پس 200 کت میکنه به عنوانی نرخ لیلامش. خب پس اینال ما 5 سال اسکینر ما کار میده. ما باید چیکار کنیم؟ جورنالایز کنیم یک ادجستمنت در 31 دسامبر. خب اکسپنس ما ضرورت به ادجست داره به خاطر که یک سال اسکینر ما کونه شد، قیمت یک سالش از بین رفت. خب اکسپنس خود باید دیبیت کنیم. کانترا اسیت ما اسیت اکاونت است، لایبیلیتی اکاونت نیست. کانترا اسیت خود کردیت میکنیم. نو خود کانترا اسیت آفرین خود کانترا اسیت. ممنون. سوال ما پیشتر اینا ریسه که در ختم دسامبر 2001
part of long term asset که اسکنر است استفاده شد و استهلاک شد. Reduction of long term asset is recorded as an increase in contra asset. ما کاهش لانگ ترم را در خودش ثبت نمی کنیم. در کجا ثبت کردیم؟ البته اینکریز است با علامت منفی. یک اینده نیست، منفی مثبت حساب شد. یا الله. ما نمیتونیم به اساس هایستوریکال کاست خود فیکس اسید چی کنیم؟ خود فیکس اسید کم کنیم. ما اینکریز به جای کم کردن از اون پس اینکریز میکنیم کانترا اسید با علامت منفی اینکریز میکنیم، چون این منفی که از اون مثبت که جمع شد اون مثبت را از بین میبره. اینالی 200 که پس کنیم 5 تقسیم 5 کنیم سوال 1000. 5200 منفی 200 تقسیم 5 مساوی به 1000. این فرمول دپریسیشن. اینال او 1000 ما در دپریسیشن اکسپنس دیبیت میکنیم، در اکیومولیتد دپریسیشن کردیت کردیم، نه در خود اسکنر. پس خود اسکنر نیست، شبیهش جور کردیم، کانتراش جور کردیم. کدام وقت این اسید یعنی خود اسکنر که از یک کامپیوتر مقایسه چیزی میشه بفهمیم که این اسید جور خود زیرش جور کردیم بخی، در پولوش بخی شاندیم، سایهش از بخی. در اول دسامبر 2001 ما 8000 گرفته بودیم پیشکی از مشتری. خب اینانی این 8000 هم در جریان دسامبر 2001 و هم در جنوری 2002 کارش تکمیل خواهد شد. ما اینانی در 31 دسامبر یک اجستینگ کار داریم. خب چی اجست باید شود؟ درآمد کردیت میشه، باز لایبیلیتی ما اجست میشه با دیوید کرده. زمانی که ما پول گرفتیم لایبیلیتی ما بالا رفت، چون که یه ادوانس گرفتیم از مشتری در اول دسامبر، کار نکرده بودیم، درآمد ما بسیار بالا رفت، ما کردیت کرده بودیم. حالی چون درآمد شده لایبیلیتی خود دیبیت میکنیم که کم کنیم. چرا؟ چون کمپانی ما در ختمی سال 2001 نصف از این کار انجام داده. اینالی نصفی از این ما چون برای 2 ماهی 8000 داده شده، نصفش پس 4000 است. پس این 4000 را که برای 1 ماه از 2 ماه بوده، 1 ماه از 2 ماه بوده، ما چی رقم دیبیت کردید میکنیم؟ لایبیلیتی که ان ریوینیوز. چرا نام از این در حالی که لایبیلیتیز نامش ان ریوینیو کانترا سایت هم میسینیم زیده بس، در حالی که لایبیلیتی است نامش ریوینیوز و آن دیشته از بخی ریوینیو در پیشانی ما هم نه، در پیشانی خودش، اما تایپش لایبیلیتیز جایگزین ریوینیو شده. ما اینا لایبیلیتی خود 4000 از بین میبریم. چرا؟ چون کال درآمد ما حاصل شده، سرویس ریوینیوی ما حاصل شده دینی تاریخ 31/12 اجست شد. اینا رو چی کار میکنه؟ 25000 جمعه ها معاش میداد، 5 روزه، هفته 5 روزه. حالی که وقتی که میاد سه شنبه چی کار میکنه؟ ختم سال هست،
چی رقم ادجست کنه؟ اکسپنس باید بالا ببره توسط دیبیت. لایبیلیتی را کردیت کنه که از کارمندا قرضدار شده به 31. خب برای 2 روز کارمندا کار کرده، فقط دوشنبه و سه شنبه، چهارشنبه و پنجشنبه جمعه را کار نکرده، اما این برای 5 روز 25,000 باید میداد. حالی 2 روز زیر باید محاسبه کنی. 2 روزش چند میشه؟ چون در این دوره در دیسمبر ما 2 روز داریم، 3 روزش در جنوری باید نشان بده، مصرف جنوری است. این افغانی هست دیگه که 1 کیلو میبخشه، کیلو میبخشه. کمیشن کاره که تو پیسه میتی که کاری تا خلاص کنه طبق قانون رو در کجا ثبت میکنه؟ هیچ قابل ثبت نیست. خب اینال 25 تقسیم 5 ضرب در 2 روز، 2 روزش میشه 10. Yes, that is correct. Note that 2 days out of 5 days worksheet یا work week پدید هست. اینال ما در دیسمبر فقط 10,000 مصرف معاش داریم از 25,000. سالری پیبل خدا بالا میبریم چون ما قرضدار شدیم، اما نمیتونیم 2 روزه بان هفتهش پوره شد. ما در جنوری با 3 روز که کار کرد 1 هفته پوره شد باز میتونیم. $14,000 ما کار را تکمیل کردیم اما پیسهش نگرفتیم. ما اینال درآمد ما باید بالا بره. خب اسست ما هم باید بالا بره. اسست دیبیت کردیم، درآمد کردیت کردیم. خب کار کردیم اما پیسه نگرفتیم. ترانزکشن ما باید چیکار شود؟ ثبت نکرده باقی نمونه. ما دوره ما ختم شده، باید معامله خود ثبت کنیم که بفهمیم از کی طلب داریم. پس اکانت ریسیوبل خود دیبیت کردیم 14,000. درآمد خود را هم کردیت میکنیم. ما 18,000 کرایه را که داده بودیم اگر ادجست نکنیم چی اتفاقی میفته؟ اسست ما بالا نشان داده میشه، مصرف ما کم نشان داده میشه اگر ادجست نکنیم. رنت اکسپنس ما باز کم میشه. اسست ما ریپرزنت است، باید اون کردیت کنیم. خب 5,200 اگر ما استهلاکش ثبت نکنیم اسست ما بالا، مصرف ما پایین. depreciation expense باید دیبیت شود، کانترا اسید یا accumulated depreciation کردیت باشه. 8,000 که گرفتیم در ادوانس اگر ادجست نکنیم چی کار میشه؟ نه، لایبیلیتی ما بالا نشان داده میشه، درآمد ما کم. لایبیلیتی که ان این ریوینیوز باید چی کار شود؟ دیبیت شود که کم شود. اگر نکنیم او بالا نشان داده، اوور بالا مانو میده، باز کردیت میکنیم ریوینیو که چون ریوینیو کم بود کردیت میکنیم که اضافه شود. 25,000 که ماش هست اگر ادجست نکنیم چی کار میشه؟ مصرف ما کم، لایبیلیتی ما هم کم. لایبیلیتی ما هم کم، مصرف ما هم کم نشان داده میشه. باز دیبیت میکنیم سالری را که بالا بره، مصرف ما کردیت میکنیم لایبیلیتی را که لایبیلیتی هم بالا بره. 14,000 که کار کردیم پیسش نامده، وقتی که ادجست نکنیم چی کار میشه؟ درآمد ما کم نشان داده میشه و طلب ما هم کم، یعنی اسست ما هم کم نشان داده میشه. وقتی که کار کردیم باز اکانت ریسیوبل ما دیبیت میشه، بالا میره و درآمد ما هم با کردیت بالا میره. On a year-end basis, I'd say the biggest difference between closing books on a monthly or quarterly basis versus